نحمده و نصلی علی رسوله الکریم. اما بعد، امروز باز درباره تکمیله صدقه فطر در روشنی حدیث 1504 حدیث صحیح بخاری دوباره ما تعقیب یا دنبال میکنم و درباره حکمت‌های مشروعیت صدقه فطر گفتگو داشتم. امروز بازم او را میخواهم تکمیل بکنم و ادامه بدهم. صدقه فطر یکی از حکمت‌های از یه تطهیر برای روزه است. روزه که در اون نقص، عیب و در یک کدام نقصانی آمده، یه صدقه فطر در حقیقت او عیوب و نقصی را که با بیهودگویی یا با چیزهای دیگر در او آمده بود، او را پاک میکند و روزه مورد قبول پروردگار متعال صورت میگیرد. دوم از جمله حکمت‌ها یکی است، این صدقه فطر در حقیقت یک غمخواری و مواسات با فقرا و مساکین است و برای از اونا این صدقه فطر میدهند تا که از ذلت و رسوایی و ذلیل شدن در دروازه های مردم یا به خاطر سوال که ذلیل میشد اونا را شما مستغنی میکنین و حاجات از او را پورا میکنین. این را گفته میشه صدقه فطر از جمله حکمت‌های عظیم و از جمله حکمت‌هایش در حقیقت یه شکر نعمت پروردگار متعال است که بنده باید نعمت‌های پروردگار را شکرگزاری بکند. صدقه فطر میدهد چون که روزه ماه مبارک رمضان یک نعمت عظیم و بزرگ و یک مهمان گرامی از طرف پروردگار متعال است و به خاطر اظهار تشکر و اظهار شکر ما صدقه فطر ادا میکنیم. همچنین در یک نشر و اشاعت محبت است و مودت است، دوستی است. وقتی که یک نفر مالدار به یک نفر فقیر و محتاج صدقه فطر میدهد، در حقیقت محبت هذه در قلب و داخل شده و هم با او فقیر و مسکین محبت کرده که یه چیزا برای او ادا میکند. امر دومی است که امروز بالای کی فرض است؟ ما در حدیث خواندیم که بالای همه فرض است. یه چون که زکات بدن است، ارتباطش به بدن است، زکات الفطر و این واجب است بر بالای هر مسلمان، مرد باشد یا زن باشد یا آزاد باشد یا غلام باشد، برابر است یه شهرنشین باشد یا دیهات نشین و قریه نشین باشد. با اجماع مسلمان ها و با نص صریح حدیث و با نص قرآن کریم یه واجب است. قسمی که پیامبر علیه السلام فرمودند در حدیث دیگر ادو الفطره، شما صدقه فطرتان ادا بکنید. یه امر است، امن تمونون، شما از او کسانی که در تکلفه و یا در چی شما هستند در کفالت شما اونا را ادا بکنید. شما زکات فطر از اونا را ادا بکنید. و از چی ادا میشد؟ بعض مردم ها، بعض مذاهب فقهی به این رای و به این نظر هستند که قیمت گندم یا قیمت جو یا قیمت خرما و یا کشمش و یا غیر ادا کرده میشد. صحیح است که این تنها آدم اشیایی که در حدیث ذکر است آدمو ادا می شود و این بهتر و اولاد در حدیث متفق علیه بخاری و مسلم آمده. نبی صلی الله علیه وسلم صحابه اکرام درباره نبی صلی الله علیه وسلم می فرماید کنا نعطیها، ما صدقه فطر ادا می کردیم در زمان پیامبر علیه السلام، صاع من طعام، یک پیمانه از طعام یا یک پیمانه از خرما و یا یک پیمانه از جو و یا یک پیمانه از کشمش. پیمانه برابر 2.5 کیلو یا 2 کیلو 200 گرم یا 2.5 کیلو به شکل احتیاط است. به مقدار یا به اندازه گرام امروزی یه برابر 2.5 کیلو یا 2 کیلو 200 گرم است و این را ادا کرده می شود از هر شخص یا از طرف هر شخص. و این مراد از سای نبی صلی الله علیه وسلم یعنی پیمانه نبی صلی الله علیه وسلم است و در او 4 مد می آید و یک مد برابر 2 کف دست خود جمع بکو و در وقتی که گندم چقدر که میاد یک برابر یک مد است تقریبا 4 از تقریبا
برابر 2 کیلو و کمی بیشتر می شود. و درباره وقت اخراجش همیشه ملاها کوشش دارن، چون که در افغانستان عزیز ما صدقه فطر برای ملا داده می شود. این معلوم نیست که صدقه فطر برای صدقه فطر است یا این به خاطر ادی جزئی از حق امام صاحب است. امام صاحب وقتی رمضان شروع میشه روز دوم اعلان میکند که برای ما صدقه فطر تن ادا بکنیم. صدقه فطر 2 وقت داره برای اخراج صدقه فطر. و قبل از عید 1 روز پیش یا 2 روز پیش، یعنی 24 ساعت پیش یا 48 ساعت پیش، این وقت جواز است. و یک وقت افضلیت و برتریت است. وقت افضلیت و برتریت بعد از نماز فجر و قبل از نماز عید که ادا شود، این از همه اولا و افضل و برتر است. اما پیش از عید 1 روز پیش یا 2 روز پیش این جایز است. اما 3 روز پیش یا 10 روز پیش، یعنی از اول رمضان تا 27 رمضان ادا کردن، این در حق صدقه فطر ادا نمی شود و این خلاف سنت پیامبر علیه السلام است. چون که در حدیث صحیح از عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنهما روایت است و امر ان تؤدى قبل خروج الناس الى الصلاه، که نبی صلی الله علیه و سلم درباره ایشان میاد که صحابه میگن که صحابه را امر کردن که اونا بیرون بکنن صدقه فطرشان را قبل از اینکه به طرف نماز عید میبرن، صدقه فطرشان ادا بکنن قبل از او. و دوم یک وقت جایز است که ما برایتان ذکر کردیم درباره از حدیث صحیح موجود است در صحیح بخاری. به این درس خودم ما خاتمه میدیم. صحابه اکرام گفتن که یعطون، صحابه اکرام ادا میکردن صدقه فطرشان را برای مساکین قبل الفطر، پیش از افطار، پیش از یعنی عید، بیوم او یومین، 1 روز پیش یا 2 روز پیش. فکان اجماع منهم و اجماع صحابه بود ایرا ادا میکردن. اما امروز ما گفتم که مردم ها زیادتر کوشش میکنن به خاطر خودشان میگه که صدقه فطر تبیار، چون که مقرر است. و در حدیث سنن ابی داود از عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنه آمده، فرمود پیامبر علیه السلام من ادعا قبل الصلاه، کسی که را ادا بکند پیش از نماز عید، فهی زکات المقبوله، و این زکات است که الله را قبول میکند. و من ادعا بعد الصلاه، و کسی که را بعد از نماز عید ادا میکند، فهی صدقه من الصدقات، یا از جمله عام صدقات یک صدقه است و ثواب و اجر صدقه فطر ادا نمی شود و نمی شود. البته درس طویل شد، یک جمله برایتان میگیم که قیمت، بیرون کردن قیمت از پیامبر علیه السلام و از صحابه اکرام یا از ائمه اعدام از کسی ثابت نیست. و صلی الله تعالی علی محمد و علی آله و صحبه اجمعین.